از زندانهای قدیمی گرفته تا زندانهای امروزی هنوز خیلی از زندانها هستند که جاهای فوق‌العاده بدی هستند. شاید فکر کنید وقتی یه بیماری همه‌گیر وجود داره زندانها جای امنی محسوب بشن، چون اونا به بیرون ارتباط ندارن و یه محیط کاملا بسته است. اما در این مورد کاملا اشتباه میکنید، چون با وجود یه ویروس همه‌گیر هر زندانی یه جای بسیار خطرناک محسوب میشه. توی زندان‌ها چیزی به اسم فاصله اجتماعی وجود نداره و معمولاً 2 نفر در یک سلول کوچیک قرار دارن و در ضمن از مواد ضد عفونی کننده هم خبری نیست. علاوه بر این زندانبان‌ها هم با اونها رفتار مناسبی ندارن و همه این عوامل باعث میشه تا در شرایط بیماری زندان‌ها واقعاً جای بدی باشن. هزاران نفر در طول یه بیماری همه‌گیر در زندان‌ها مریض میشن و صدها نفر جونشون رو از دست میدن. خب در ادامه با ما همراه باشید تا نگاهی بندازیم به چند تا از مخوف‌ترین زندان‌های دنیا. زندان آلکاتراز. در یک بازه زمانی آلکاتراز بدترین زندان ممکن روی زمین بود که دلایل منطقی هم برای این ادعا هست. این زندان به خاطر این خیلی معروف شده که چند تا از بزرگترین خلافکارهای دنیا اونجا زندانی بودن، مثل آل کاپون. دلیل اصلی که این زندان خیلی مخوفه جای اون زندانه. آلکاتراز در یک جزیره در نزدیکی سان فرانسیسکو قرار داره و حتی اگه شما بتونید از سلولتون فرار کنین باید تا ساحل شنا کنین و امواج دریا کار رو برای شما خیلی سخت میکنن. به خاطر همین خیلی از زندانی‌ها موقع فرار از این زندان غرق شدن و تا حالا هیچ کس نتونسته موفق بشه از این زندان فرار کنه. تنها دلیلی که این زندان بسته شد این بود که زمینش به مرور داشت نشست می‌کرد و دیگه قابل سکونت نبود و هر لحظه امکان داشت تخریب بشه. زندان سن کوینتین. این زندان در سال 1852 در ایالت کالیفرنیا ساخته شد و قدیمی ترین زندان این ایالته. یعنی قبل از آلکاتراز ساخته شده و خیلی بعد از اون قدمت داره. این زندان به این دلیل خیلی مخوف و ترسناک بود که تعداد خیلی زیادی از زندانی‌ها در اونجا کشته می‌شدند توسط تزریق سرنگ هوا و یا محفظه های گاز. با وجود اینکه این کار از سال 2006 به بعد ممنوع شد و دیگه انجام نمیشه، به خاطر شرایط و خشونت‌هایی که درون زندانه، هنوزم این زندان جای خطرناکیه. به خاطر سنی که بنای این زندان داره، شرایط زندگی در اونجا اصلاً مناسب نیست و از لحاظ ایمنی خیلی وضعیت بدی داره. معمولاً شورش‌های خیلی زیادی در اینجا اتفاق میفته. مشابه موردی که در سال 2006 اتفاق افتاد و بیش از صدها نفر زخمی شدند و 2 نفر هم در حین درگیری کشته شدند. در سال 2005 گزارش‌هایی تهیه شد که نشون میداد نگه داشتن زندانی‌ها در این زندان واقعاً کار خطرناکیه. این ادعا وقتی بیشتر مورد توجه قرار گرفت که موضعی در این زندان وجود داره که وسایلی که زندانی‌ها سعی می‌کردن با اونا همدیگر رو بزنن یا بکشن، مثل چاقو، تفنگ، انواع خنجرها و چیزای دیگر رو به نمایش گذاشته. زندان بنکوانگ. اگه در مورد لقب این زندان سوال کنین به اسم زندان هیلتون میرسین. شاید فکر کنین یه جور هتل یا خوابگاه‌های خوبی داره و با زندانی‌ها خوب برخورد میشه. ولی باید بهتون بگم که سخت در اشتباهین. این زندان به دلیل شکنجه‌های زیادی که به زندانیاش میده معروفه. زندانی‌ها در سلول‌های کوچیکی نگهداری میشن و اونایی که موقع اعدامشون فرا میرسه فقط 2 ساعت قبل از اعدامشون بهشون اطلاع داده میشه. همه زندانی‌هایی که تازه وارد هستند باید به مدت 3 ماه یه وزنه به پاهاشون ببندن. قاتل‌های زنجیره‌ای که باید همیشه این وزنه به پاهاشون باشه. البته این قانون در سال 2013 لغو شد. اگه آدم عاقلی باشید هیچ وقت دلتون نمیخواد تو این زندان برید، چون دیگه ممکنه برنگردید. یه زندانی انگلیسی بعد از 17 سال بودن در این زندان تجربه خودش رو در یک کلمه گفت: جهنم. جزیره رایکرز. قطعاً یکی از بدترین و مخوفترین زندان‌هایی که در حال حاضر فعالیت داره زندان جزیره رایکرزه که در ایالت نیویورک و بین برانکس و کوینز واقع شده. تاریخ این زندان پر از خشونت‌هایی که نگهبانان علیه زندانی‌ها انجام دادن. طبیعتاً این باعث می‌شده زندانی‌ها هم تلافی کنن و این چرخه خشونت ادامه داشته. در ماه می سال 2013 مجله مادر جونز خشونتی که در زندان رایکرز اتفاق افتاد رو یکی از 10 مورد خشونت بالای آمریکا عنوان کرد.
حجم اتفاقات و شدت خشونت به حدی بالا بود که حتی پلیس محلی و دولت هم مجبور شدن به اون اعتراف کنند. رفتارهایی که در این زندان اتفاق می‌افتاد نقض آشکار حقوق بشر بود. به همین دلیل قوانینی تصویب شد تا جلوی این خشونت‌ها و اتفاقها رو بگیره. تا حدودی این قوانین جواب داد، به طوری که میزان مصدومین در سال از عدد 1000 به 70 رسید. اما خب بازم همچنان پرخاشگری و دعوا ادامه داشت. زندانیان معمولاً تلاش خیلی زیادی میکنن که به زندان رایکرز نیفتن، چون میدونن که احتمال سالم برگشتنشون خیلی کمه. زندان ADX در فلورانس. زندانهای زیادی هستند که ساخته شدن تا خطرناکترین مجرمان تاریخ رو در خودشون نگه دارن. یکی از این زندانها زندان ADX در ایالت کلرادوست. شاید فکر کنید این ایده خوبی باشه که زندانی باشه تا خلافکارهای کله گنده و اونایی که جرمهای سنگینی انجام دادن حسابی گوشمالی بشن، اما این زندان شرایط خاصی داره و زندانی‌ها خیلی از کارا رو نمیتونن انجام بدن. زندانی‌ها معمولاً در سلول‌های انفرادی نگهداری میشن و محدودیت‌های زیادی دارن. در پرونده‌ای که در ماه ژوئن سال 2012 بر علیه این زندان تشکیل شد، زندانیان شکایت کرده بودند که شرایط سلولشون واقعاً بد بوده و مورد شکنجه و تجاوز قرار گرفته بودند. به علاوه از شرایط روحی نامساعدی برخوردار بودند و به همین دلیل خیلیاشون خودکشی می‌کردند. این جور جاها همینجوری هم جای بدی هن، چه برسه به وقتی که شما بدونین هر آن ممکنه تا حد مرگ کتک بخورین یا شکنجه بشین. قانون برای جلوگیری از خشونت زیاد علیه زندانیان قوانینی رو تصویب کرد که چندان هم بهش توجه نشد. شاید یه دلیلش این باشه که در این زندان خلافکارهای خیلی بزرگی هستن و در نتیجه کمترین ترحم رو از نگهبانها میبینن. زندان لاسانته. زندان لاسانته که در فرانسه واقع شده به خاطر رفتار بدش با مجرمان در طول تاریخ فرانسه خیلی مشهوره. خیلی از خلافکارای بزرگ فرانسه در این زندان بودن و در مکانهای خاص و با شرایط دردناکی نگهداری می شدن. زندانی ها در اتاقهای تاریک و خیلی غمباری زندگی می کنن و در کنار رفتار بدی که با اونها میشه فقط 4 ساعت در روز اجازه دارن از سلولاشون بیرون بیان. خیلی از زندانی ها خودکشی میکنن و قید گذراندن بقیه مدت حبسشون رو میزنن. به علاوه در این زندان مافیا و گروه بازی هم وجود داره و اونایی که پول و قدرت دارن میتونن برای خودشون برو بیایی داشته باشن. اونایی هم که پول و قدرت ندارن کار زیادی ازشون بر نمیاد و باید این شرایط سخت و اسفناک رو تحمل کنن. اوج بی‌عدالتی واقعا در این زندان دیده میشه. اینجا پول و قدرت حرف اول رو میزنه و اونایی که ضعیفتر هستن واقعا نابود میشن. تعداد خیلی زیادی سعی کردن از این زندان فرار کنن ولی فقط 3 نفرشون موفق شدن. هرچند بهترین راه برای فرار از زندان اینه که اصلا اونجا زندانی نشین. زندان دیار بکر. وقتی شما زندانی دارین که به اعتقاد خیلی از صاحب نظران و فعالان حقوق بشر جای واقعا غیر انسانی محسوب میشه، نشون میده که شما دارین کارهای اشتباهی رو انجام میدین. این شرایط رو میتونین در زننده ترین و مشهورترین زندان ترکیه ببینین. جایی که غرور، روحیات، روان و جسم زندانی ها مورد شکنجه قرار میگیره. یکی از نقاط تاریکی که در گذشته و تاریخ این زندان وجود داره دادن مجازات حبس ابد به بچه ها بوده. مهم نیست شما کی هستین و چی کار میکنین. زندانی شدن یه بچه واقعا دردناکه و غیر قابل تحمله، اونم وقتی به خاطر جرم‌های کوچیک باشه. کسایی که تلاش کردن از این زندان فرار کنن و نتونستن حسابی مورد اذیت و آزار قرار میگیرن. به علاوه بعضی وقتا نگهبانا بدون هیچ دلیلی زندانی‌ها رو کتک میزنن و شکنجه میکنن. در یکی از شورش‌های زندان پلیس و نگهبانا زندانی‌ها رو به قدری کتک زدن که بیشتر از 10 نفر کشته شدن و 23 نفر هم به شدت مجروح شدن. خیلی وقتها هم زندانی‌ها بر اثر اعتصاب غذا و یا خودکشی جونشون رو از دست میدن. دادگاه حمایت از حقوق بشر اتحادیه اروپا این زندان رو تعطیل کرد، ولی تاریخ و داستان‌های وحشتناک و مخوف این زندان برای سالها در خاطره ها میمونه. زندان لاس سابانتا. زندان سابانتا با یکی از متداولترین مشکل‌های زندان‌ها روبرو بوده و اونم جمعیت زیاد زندانی‌ها بود. این زندان که قرار بود فقط 15,000 نفر زندانی داشته باشه، در شرایط عادی 25,000 نفر زندانی داشت.
نسبت تعداد نگهبانها به زندانیها 1 به 150 بود و اینجوری واقعا نمیشه شرایط رو ایمن نگه داشت. این زندان که در ونزوئلا واقع شده بود انواع زندانیهای قاچاقچی، قاتل و دلال مواد رو داشت. زندانیها آماده بودن تا یه نفر رو بکشن و از این کارشون هم لذت می‌بردن. به خاطر همین امنیت نگهبانها اصلاً تضمین شده نبود و در یه همچین شرایطی دستوراتشون خیلی کم شنیده میشد. این زندان همیشه پر بود از انواع خشونت‌ها، اعتراض‌ها و درگیری‌های مختلف. مثلا در یک مورد درگیری مسلحانه در سال 1994 بیش از 180 زندانی کشته شدند. به علاوه در یک درگیری دیگه که در سال 1995 اتفاق افتاد بیش از 196 نفر کشته شدند و 625 نفر هم زخمی شدند. این زندان الان تعطیل شده و به عنوان موزه ازش استفاده می‌کنن تا یادآور خشونت‌هایی باشه که اینجا اتفاق افتاده. زندان تدمر. زندان تدمر در سوریه به بدرفتاری با زندانی‌هاش واقعاً معروف بود و این شاید کمترین مورد از بدیهای این زندان باشه. سازمان عفو بین الملل اعلام کرد که این زندان فقط برای تخریب روحی و جسمی زندانیاش ساخته شده بود. میزان خشونت و بدرفتاری‌ها به حدی بود که این زندان در سال 2001 بسته شد ولی در کمال تعجب دوباره در سال 2011 بازگشایی شد. تو این مدت هیچ تأثیری در نحوه رفتار نگهبانها با زندانیها ایجاد نشده بود و همون وضعیت بد و خشونتبار ادامه داشت. نهایتاً این زندان در سال 2015 توسط گروه افراطی داعش منفجر شد. ممنون که تا انتها با ما همراه بودید. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید. خدا نگهدار.